آقای عرفشاهی، شما چه نظری دارید؟ چرا به نظر شما آقای خامنه‌ای تصمیم میگیره در مراسم تنفیذ پزشکیان به انتقاد از دوران حکومت مابرزشاه پهلوی بپردازه؟ او واقعا چه هدفی داره؟ بله، درود به شما بینندگان و مهمان محترم برنامه. ببین، به هر حال شخص علی خامنه‌ای در سخنرانی‌های مختلف همیشه تلاش میکنه که مسائلی رو مطرح بکنه که دغدغه های خودش هست. گاهی اوقات راجع به آمریکا و اسرائیل ممکنه بی ربط صحبت کنه، گاهی اوقات راجع به حکومت قبلی صحبت کنه، حتی راجع به مسائل فرهنگی و غیره. به هر حال اون چیزی که مشخصه این که نارضایتی در بین مردم اونقدر گسترده هستش که بخش زیادی از مردم وقتی مقایسه میکنن حکومت جمهوری اسلامی رو با حکومت قبلی، به هر حال این احساس رو دارن که اتفاقی که افتاده به ضرر مردم بوده و این چیزی هست که در واقع الان خامنه‌ای با اون روبرو هستش. ما شاهد این هستیم که در شرایط فعلی به هر حال دارن تلاش میکنن بحران‌های خیلی بزرگی که باهاش روبرو هستن، به ویژه اتفاقی که در واقع اعتراضات بزرگی که در سال 1401 بود، یعنی جنبش زن زندگی آزادی، به نظر من حکومت رو به این نقطه‌ای رسوند که احساس کردن که نیاز دارن برای شاید تاکتیکی و موقتی هم که شده یه مقداری در واقع دست به یه سری تغییرات خیلی خیلی کنترل شده و محدودی بزنن. و به هر حال اینجا اتفاقی که افتاده، سعی کردن با دادن در واقع نوبت دولت به اصلاح طلبها و کمک گرفتن از اون بخشی از نیروهای نظام که خود خامنه‌ای تا قبل این سعی کرده بود اونها رو حذف بکنه، البته به شکل خیلی محدود. یعنی اون بخشی از نیروهای اصلاح طلب که خیلی مورد تایید هستن، خیلی محافظه‌کار هستن، خیلی کنترل شده هستن، اونها رو در واقع به نوعی وارد بازی بکنن. شاید بتونن با استفاده از اونها نارضایتی های گسترده که در مردم هست رو از یک طرف و از اون طرف بحران های بین المللی رو که حکومت باهاش روبرو هست رو یه مقداری تخفیف بدن و کم بکنن. ولی چیزی که مشخصه این که مثل همه رئیس جمهورهایی که خامنه‌ای در تمام دوران رهبریش باهاشون روبرو بوده، میشه گفت که شاید پزشکیان هم یک رئیس دولتی باشه که خوش معروف است، در واقع میگن خوش استقبال و بدرقه هستش. یعنی خامنه‌ای اول ممکن در ابتدا روزهای اول با لبخند با رؤسای دولت روبرو هستش، تا جاهایی سعی میکنه با اونا همراهی های مختصری انجام بده، ولی از یه جایی به بعد این درگیری ها به دلیل اون ذاتی که وجود داره در ساختار، تنشی که در ساختار جمهوری اسلامی هست، یعنی بین رهبری و نهاد ولایت فقیه از یه طرف و از اون طرف در واقع ریاست جمهوری، که همون بحث مردم سالاری دینی که شما گفتین، در واقع اصلا یه تئوری شکست خورده است. یعنی قرار بوده یه پیوندی برقرار بشه بین اون وجه دموکراتیک نظام که در شکل جمهوریت و رئیس جمهور تجلی پیدا میکنه و اون وجه اسلامیتش که در شکل ولی فقیه و رهبری تجلی پیدا میکنه، ولی همه رئیس جمهورا شما وقتی نگاه میکنین از همون ابتدا، این از زمان بنی صدر، حتی خود شخص خامنه‌ای با خمینی به مشکل خورد در دوران ریاست جمهوریش. تنها کسی که مهلت پیدا نکرد که این مشکل رو بخوره در واقع به نوعی رجایی بود. ابراهیم رئیسی هم برای نوع کشته شدنش برای خیلی سوال برانگیز بود که مشخص نیست که چه اتفاقاتی افتاده. یعنی میخوام بگم تمام اون تنش رو ما در طول این سال‌ها می‌بینیم و این نشون میده اون تئوری مردم سالاری دینی یک تئوری کاملا شکست خورده هستش و اساساً بیشتر یک لفاظی دروغ هستش.